درود به همگی. NCM و به ویدیو سوم من خوش اومدین. تو این ویدیو یه چالش خیلی سخت داریم. من از اونجایی که یه عادت بدی دارم، بعضی که یه تیری میزنم شروع میکنم ریلود کردن. اصلا مهم نیست، یه دونه تیر که میزنم ریلود میکنم. چالش امروز اینجوریه که بدون ریلود فقط 30 تا تیر داریم، به اندازه همون خشابی که خود تفنگ یا کلت داره. هم با کلت هم با گان، با این دوتا میریم، ولی فقط همون خشابی که داره. حالا 30 تا تیر مثلا گانه داره، یه دونه 7 تا تیر 8 تا تیر هم خود کلته داره. همین، بیشتر از این حق نداریم که بزنیم. تو هر راند بریم ببینیم میتونیم مثلا کیل بگیریم، حرکتی بزنیم، ببریم حتی بازی رو. چالش سختی از نظر خودم، چون من خیلی عادتم ریلود میکنم. بریم ببینیم چی میشه. 3 تا سابسکرایب دیگه به 10 تا ساب میرسیم داخل چنل. 3 تا ساب دیگه بکنین به هدف اول برسیم. هدف دوم 100 تایی شدنه. تو کامنت ها برام بنویسید چالش بعدی دوست دارین راجع به چی باشه، چه جور ویدیویی دوست دارین. لایک یادتون نره، سابو بزنید، زنگوله بغلش هم فعال کنید. بریم ببینیم چالش چی میشه. علی یارت داداش، بیا جلیقه بزن. میگن شادی آوره، نمیمیری. 31 تیر ای داره، 6 تا تیر هم ای داره، جمعا میشه 37 تا تیر. ببینم یه عادت دارم میذارم، میتونم اینا رو نزنم بهتره. ولش کن، تیرا حیف میشه. آقا بیا جلیقه بزن. همیشه رینفورس کنید. رینفورس چیز خوبیه. آقا ریلود نداریم، ما ریلود نداریم، حق ریلود نداری. آقا ریلود نداریم. داره میاد. آمو دست خوش. شاخ شیخه یه حاجی. اوه ایسم کرد. آمو دست خورشت قیمه. واقعا چالش سختی، چون ریلود نمیتونیم کنیم. 32 تایی داره، 8 تا کلت داره، جمعا 40 تا تیر. بریم ببینیم چیکار میکنیم. آقا رینفورس کنیم، رینفورس کن. چرا رینفورس نمی کنیم؟ که بیا باش. گانو ببینید، خوشگله، جذاب و بلک آیس. واقعا بلک آیس خوشگله. خب بیا بیرون. تیر علکی نباید هدر بریم. بیا مثلا وان شاتی بزنی قشنگی. اول با کلت بریم. ای دیدی ریلود کردم. این عادت زشتو بذار کنار. آقا دیگه با کلت استفاده نمیکن. صدات داره میاد، باید بیای بیرون. دیگه دن سرویسی بود. پشت سر واقعا وان شات دیدی؟ خدا وکیلی وان شات وان کیل تو کامنت ها. البته عادت خوبیه ها برای من، میدونی.
عادت خوبی بعد از هر شلیک میام ریلود میکنم. همین یه دونه تیر هم به درد میخوره. حالا چون عادت خوبیه الان سخت شد. انگشت باید قطع کنم این نره رو ریلود. تمام دوربینا رو زدن. هر لحظه ممکنه نفوذ کنن مثل الان. اوف. One shot, one kill. خوبه هنوز ریلود نکردم. ریلودی در کار نیست. چقدر وان شات وان کیل حال میده. دوربین رو نمیزنیم. حیفه تیر هدر بدم داداش. 7 تیر با 31. این بده. این واقعا بده. خب بذار یه کار کنیم. شما بیا اول یه دونه همچین چیزی میندازیم اینجا. به ادامه ماجرا میپردازیم. آقا ریلود نکن. دیفیوز الان باید دست من باشه آقا. چهار تا تیر 2 تا تیر. بیا بیرون. 2 تا تیر دیگه بیشتر نمونده. آشماسی هم زد. دیدی؟ آقا برو دیگه. خسته شدیم دیگه. آموده است خورشت سبزی دفعه نه قیمت. آقا همیشه قبل از اینکه برین داخل درون کنید. نوب نباشید. واقعا شدت نوبا زیاد شد. نمیدونم رو چه منطقی. اوه دیدی چی شد؟ یه همچین حالتی که هم دره بتره که هم وای چه شانسی آورد دیگه. دوبار یه اشتباه رو نمی کنن. خود ریلود نکن داداش. ریلود نکن. آخ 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 3 تا تیر دیگه دارم. بذار با ای بریم. آقا چالش با موفقیت به پایان رسید. 4 تا کیل گرفتم. 4 تاشم حالا یه آخری هم هدشات شد. داره 4 تا هدشات. 2 تاشم وان شات. سلطان هدشات تو کامنت ها. یعنی من نوب تر از ای بشر ندیدم. نمیدونم چرا اینقدر نوبه. میرینه به اعصاب آدم. درود آقای انسی نوب. بیا بعد میگه من نوبی. بیا تو نوبی من نوب نیستم. بس بشر بس قدر زن. یه گان داریم
حالا هر گانی که خب. دلت خواست با یه کلت، یه چیز عادی که در خب. هر اپراتوری هست. خب خب. من استارت کنم. آقا ما نمیتونیم ریلود کنیم، فقط به همون اندازه ای که خشاب داریم میتونیم تیر بزنیم، همین. یعنی مثلا یعنی کل خودش بذاریم ریلود کنه؟ نه اصلا ریلود سرش گیر داشت یعنی تا تفنگم تیرش تموم شد برم تفنگ بعدی؟ دیگه میری رو کلت هم تموم شد دیگه، بعد با نایف بری تو سینه مشت بزنی مثلا. نارنجک چی؟ دیگه حالا میتونی اونم استفاده کنی. C4 مثلا تو دفن باشه میتونی استفاده کنی. خوبه واقعا خوبه. بله نگاه گانم کن. بد تیر اما دست خوش. دست خوش. دست خورشته بودم جون. باتم جون. 5 seconds to go. آخ پوفیوز همه الان آخه به دادم برس. یارو یه جور منو زد سیده سگ دادم. آها چقدر بد. از دو بالاخره پروپلیری. اوه آتیش زد اینجا. پروپلیری چیزا هم داره، آره میدونم. آره میمیری. همیجو آه همیجو اینا چته یارو خودشو میزنه. Op 4 last stop standing. یک آجی، دور یارو خودشو اومد تو کشت. صورت و 23 تا تیر دیگه. آخه تمام شد. این منطقی نیست ما درون که هستیم الان ما چه آدممون غیبم. ما آدممون دیگه نمیدیم. این منطق یوبی سافته، به من نمیتونی اینو بگی. ای وای هی. 2 تومانی داری؟ چی؟ 2 تومانی. بره 2000 تومان. ها تو جیبم. بی من میذارم رو جیبت میشه 4 تومن. بذارش رو اینجا میشه 8 تومن. خنک. بذارش 8 تومن میشه. چشات چپه کن میشه 16 تومن. ازش عکس بگیر میشه 32 تومن. عکس رو بذار جلو آینه میشه 64 تومن. ارزش پولمون 2 برابر میشه اینطوری. 10 seconds. خوابی از این حاجی اینو پینو هدشات. بابا من با آیکیو خدایم. احتیاط و مراقبت باعث میشه که شما فکر بهتری کنید. ای چه حرکتی بود؟ به نوازم حرکت داری بود. پلیری های بیناموس من زدم. بیناموس خیلیم جونش کمه. دیدم چجوری تیر بلد نبود طرف بزنه. من نمیدونم چرا مردم. نگاه کن. من C4 زدم. خدایی چرا من از مردم. من یارو یهو دیدم C4 زیر پامه. استرس تیرمو داشتم. Protected at all costs. Standing. سی ای آقا ساب کن دیگه. یعنی چی؟ شما می نگاه میکنی ولی ساب نمیکنی. راست میگه. لایک نمی کنی. شعور مخاطبین نداری. با تو هم داری میبینی. شعور نداری. Secure the bomb. شعور داشته باش. لایک نمی کنی. Op 4 has located a bomb. ای وا سی ای هم کار میکنی یاره. چه میکنی با خودت؟ خودی دارن میزنن اینا.
اوه. آقا من بیام رو تو. One friendly operator remaining. بله 1 به 5 All friendly. تجاوز. این خوب بود. یکی دیگه هم اوبر پشت سرت بذار اینجا. اینجا Be advised, a bomb location has been compromised. چرا من تیر زدم اصلا؟ آقا تو دیوونه ای، نمیدونی قراره اینجوری باشه. خوش ویدیو چالش تموم شد یا نه؟ هنوز شروع شده بازی؟ نه تمومه. بذار من خدا خوش کنم بریم یه دست دیگه بزنیم. آقا مرسی که تا آخر ویدیو رو دیدید. نظرتون رو راجع به چالش بگین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوهای بعدی بدرود.